This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 44. Exercise 44. به فارسی بنویسید. Put into Farsi. شما نشستید. شما نشستید. من نشستم. من نشستم. او بود. او بود. اونا بودن. اونا بودن. خریدن. خریدن. ما اومدیم. ما اومدیم. او رفت. او رفت. او آمد. او آمد. تو خریدی. تو خریدی. من آمدم. من آمدم. شما اینجا بودید. شما اینجا بودید. نشستید. نشستید. او نشست. او نشست. ما رفتیم. ما رفتیم. ما بودیم. ما بودیم. آنها بودند. آنها بودند. شما خریدید. شما خریدید. نشستیم. نشستیم. اونا روی صندلی‌ها نشستن. اونا روی صندلی‌ها نشستن. اونها روی صندلی‌ها نشستن. اونها روی صندلی‌ها نشستند. من یک هندوانه خریدم. من یک هندوانه خریدم. من یک هندوانه‌ای خریدم. من یک هندوانه خریدم. آنها از تبریز آمدند. آنها از تبریز آمدند. من در خانه بودم. من در خانه بودم. پدرش پارسال یک خانه کوچک خرید. پدرش پارسال یک خانه کوچک خرید. پدر او پارسال یک خانه کوچک خرید. پدر او پارسال یک خانه کوچک خرید. پدرش پارسال یک خانه کوچک خرید. پدرش پارسال یک خانه کوچکی خرید. خواهر من امروز صبح به کرمان رفت. خواهر من امروز صبح به کرمان رفت. خواهرم امروز صبح به کرمان رفت. خواهرم امروز صبح به کرمان رفت. از گیلان تا اهواز راه درازی است. از گیلان تا اهواز راه درازی است. به من. به من. به آنها. به آنها. به ایشان. به ایشان. به شما. به شما. به او. به او. به ما. به ما. به تو. به تو. از من به شما. از من به شما. از ما به آنها. از ما به آنها. از ما به ایشان. از ما به ایشان. از شما به برادر من. از شما به برادر من. از دیشب. از دیشب. از 10 تا 12. از 10 تا 12. از ساعت 5 تا ساعت 11. از ساعت 5 تا ساعت 11. از خانه تا فروشگاه. از خانه تا فروشگاه. دیر یا زود. دیر یا زود. همه اونا خونه بودن. همه اونا خونه بودن. تمام اونا خونه بودن. تمام اونا خونه بودن. من روی صندلی نزدیک او نشستم.
من روی صندلی نزدیک او نشستم.